خب برای ترکینگ فیلمم از پی اف ترک استفاده میکنم. میام اینجا روی کرییت میزنم، اینجا یه اسم بهش میدم و از این قسمت هم اون مسیری که میخوام توش سیو بشه رو انتخاب میکنم. بعد از اینکه اینجا مسیرتون رو انتخاب کردید، فریم ریتش رو حتما دقت کنید. ویدیوی من 30 فریمه، پس روی 30 فریم میذارم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادم روی کانفرم میزنم. ترجیحاً موقعی که میخواید با پی اف ترک کار کنید، فیلمتون رو به عکس تبدیل کنید، یا همون پی ان جی سکانس یا سکانسی از عکس. من فکر میکنم که فیلمم یه 12 13 ثانیه باشه که مجموعش میشه 430 فریم. اینجا براتون میزنم. میرم روی فریم اولم و همون عکس رو اینجا درگ اند دراپ میکنم دیگه. کل فیلم برای من توی نرم افزار نمایش میده. میتونم اینجا روی این سی که اینجا هست بزنم، همون کش هستش. اینجا برای من کشینگ رو میگیره و کل این نوار تایملاینی که اینجا میبینید برای من سبز رنگ میشه. و بعدش من میام روی این قسمت و راست کلیک میکنم، ترکینگ، اتو ترک میزنم و که به صورت اتوماتیک نقاط رو خودش تعیین کنه و عملیات ترکینگ رو برای من انجام بده. روی اینجا تیک پریویو رو میزنم. از این قسمت نامبر شما میتونید تعداد نقاط رو بیشتر کنید. الان به صورت پیش‌فرض 60 تا نقطه رو توی صحنه برای من تعیین میکنه. میتونید اون رو بیشتر کنید. توی این صحنه 60 تا نقطه برای من کافیه و نیازی به تعداد بیشترش نیست. فقط اینکه چند تا تنظیمات دیگر رو باید انجام بدم. اینجا تیک ایلومینیشن رو میزنم. این قسمت به اون هوش مصنوعی عملیات ترکینگ خیلی کمک میکنه و از این قسمت هم حتما روی بتر اکوری قرارش میدید. و اینجا هم چون ما توی صحنه حرکت هم داریم، میتونم اسکیل رو بزنم. اگه توی ویدیوتون یه قسمت های تار میشه، اینجا تیک بلور ایمیج رو هم میزنیم. خب از همون فریم اول میام و اتو ترک رو میزنم و صبر میکنم که عملیات ترکینگ تموم بشه. خب بچه عملیات ترکینگ تموم شد. میبینید که کل نقاط رو برای ما انجام بده. از اینجا هم شما میتونید ببینید که اون لیست و جدولی که نقاط رو برای ما مشخص کرده. از این قسمت ارور هم اگه جایی مثلا خطایی داشته باشه، به عنوان مثال یکی از این آدمایی که اینجا میبینید یکی از نقاط اینا رو شناسایی کنه و باش حرکت کنه، خب یک نقطه ثابت به حساب نمیاد دیگه. ما چون دنبال یک نقطه ثابت هستیم، اینجا برای ما این خط دامنه رو وسیع میکنه و میبره بالا و اون نقطه رو شما میتونید روش کلیک کنید و از اینجا تریم کنید که کلا حذف بشه. پس به این نکته هم دقت کنید. الان این یه ترک خیلی سالم و دقیقی هست. خب میام اینجا ادامهش از قسمت سالوینگ میام روی کامرا سالور، چون باید یه دوربین هم براش مشخص کنیم و همونطور که میبینید الان به خودی خود اون نقاط رو نمیشناسه. ما باید بهش کمک کنیم که اون نقطه رو بشناسه و دوربین شناسایی بشه. فقط کافی بیام اینجا و سولو آل رو بزنم، خیلی طول نمیکشه و دوربین رو اینجا برای ما شناسایی میکنه. حالا فقط باید اون نقطه مرکزی و کف زمین رو هم بهش شناسایی کنم. خب برای اون کار هم میام اینجا و از قسمت یوتیلیتی اینجا اورینت سین، اینجا من کلیک میکنم و ببینید مثلا من میرم جلو، میخوام که این نقطه مشخص بشه برای من. اینجا روی ست اورجین میزنم و همونطور که میبینید این دقیقا روی همون نقطه برای من فیکس میشه و دیگه حرکت نمیکنه. خب اگه مثلا این زمین گریدی که اینجا برای من وجود داره یه خورده بزرگ هست، میام از اینجا روی اسکیل میزنم، میتونم یه خورده کوچیک‌ترش کنم، میتونم بهش یه چرخشی هم بدم و به این شکل برای من فیکس بشه. خب حالا برای اینکه مطمئن بشیم که همه چی اوکیه، میتونیم اینجا یه تست آبجکت هم بدیم. مثلا من روی ماشروم میزنم و این ماشروم رو هم یه خورده میبرمش اینورتر، خورده جلو عقب میکنم. میبینید این قارچی که اینجا برای ما هست دقیقا روی همون نقطه قرار داره و هیچ تکونی هم نداره. اینجوری شما میتونید با تست آبجکت ببینید که این آبجکتتون دقیقا روی همون نقطه قرار داره یا نه. برای خروجی گرفتنم من اینجا به این دیگه نیازی ندارم، اینو دیلیت میکنم. میام اینجا و اکسپورت، روی اکسپورت میزنم اینجا. ببینید برای اینکه میخوایم به بلندر انتقالش بدیم حتما اینجا خب فرمت های مختلفی دارید که روی این فرمت کولادو قرارش میدیم. خب روی اکسپورت سین بزنید اکسپورت میشه. خب میام توی بلندر، ببینید ویدیوی من 30 فریم بود دیگه. میام اینجا و همینطوری که کیفیتش هم فول اچ دی بود، یعنی 1080. اینجا پس به این نکته خیلی توجه میکنید و این رو من میذارم روی 30 فریم چون این خیلی مهمه. خب من اینجا یه دوربین دارم که به صورت پیش‌فرض توی بلندر هستش، اینو من نیازی ندارم، حذفش میکنم. میام و از قسمت فایل ایمپورت، دقیقاً همون فرمتی که ما خروجی گرفتیم کولادو، روی این کلیک میکنم. خب همون فایل رو من وارد میکنم اینجا. ببینید به این شکل وارد میشه. این چند تا نقاط رو میبینید، این همون دیتا هایی هستش که ما نقاط ترک رو روش انجام میدیم. الان من نامپد 0 رو از روی کیبورد میزنم و اینجا میبینید که
فقط اینکه اینجا هم 430 فریم برای ما تعیین کنه، به این شکل برای ما میاره. خب ما یه تصویر باید توی صحنمون داشته باشیم، یا همون پریویو. میام از اینجا روی کامرا میزنم، تنظیمات کامرا، بک‌گراند ایمیج و اینجا اد ایمیج. اینجا همون عکسایی که ما فیلممون رو تبدیل به عکس کردیم و وارد میکنیم روی این، و اینجا من A رو میزنم کلش انتخاب بشه و اوپن ایمیج. خب اینم از ویدیومون که میتونیم اینجا ببینیم. فقط این که میام پایین از اینجا اوپاسیتیش رو زیاد میکنم که یه تصویر شفافی داشته باشم. این کیوبم که دقیقاً اینجا قرار داره که من الان نیازی به این کیوب ندارم، پس حذفش میکنم. خب حالا من میخوام مدل سه‌بعدی برج آزادی رو وارد کنم. میرم روی فایل، ایمپورت، فکر میکنم برای من FBX بشه یا حالا OBJ. من روی این میذارم و واردش میکنم. اینم از این، سایزش بزرگه، اینو باید کوچیکش کنید. من مدل سه‌بعدی همین برج رو گذاشتم توی کانال تلگرام، از اونجا میتونید دانلود کنید. خب ببینید اینو باید تنظیم کنید که دقیقاً بیفته با همین. اینجا من اچ رو بزنم هایت چه با همین برج اصلیمون، باید تطابقش بدید که دقیقاً روی اون بیفته. آلت اچ یه خورده اسکیل باید بشه، البته این باید بره یه خورده عقب‌تر. اینو من یه خورده اینجا زوم کنم ببینم. ببین یه خورده میرم جلوتر و بازم این باید بره عقب. از اینجا شما میتونید دوربین رو ببینید. این دوربینمونه، اینم برجمونه. خب ببینم این، ببین تا اینجا میاد اوکیه. فقط اینکه این باید بزرگتر بشه، دقیقاً بیفته. الان اوکی، تقریبا اوکی. خب ما میخوایم یه سری پوشش گیاهی و گل برای تکثیرش روی برج انجام بدیم دیگه. خب من میتونم از اینجا ان رو بزنم که این ادانا بیاد و از همین ادان بوتانیک که من توی کانال تلگرامم لینکشو گذاشتم میتونید دانلود کنید. اینجا کتابخونه از کلا گل و گیاه و درخت و چیزای مختلف هستش که من آموزشش رو توی کانال گذاشتم. لینک آموزش کار با این ادون رو میذارم توی قسمت توضیحات، میتونید ببینید. کار باش راحته. من از اینجا ببینید مثلا از قسمت فلاورز میام و میتونم و یکی مثلا همین رو انتخاب کنم. اینو نیازی بهش ندارم، میک ادیتیبل باشه، روی اوکی میزنم. فقط این که اینو باید براش یه کالکشن هم تعیین کنید. من ام رو از روی کیبورد میزنم، نیو کالکشن، این اوکی میزنم که دقیقاً کالکشن اینجا باشه و دوباره اسپان مثلا یکی این و دوباره اوکی. ببینیم اینور چی داریم. از این قسمت هم ببینیم چیا داریم. خب یه دونم اینو میتونم بیارم با یه دونم یکی از اینا، فرقی نمیکنه. خب من 4 مدل گل و گیاه ها آوردم. خب من هر 4 تاشو انتخاب میکنم میارمش بالا ببینم چیا اصلا انتخاب شد. اینا رو تنظیم کنیم، سایزش رو اوکی کنیم. اینم تا این 4 تا. خب من برای اینکه این گل و گیاه رو روی این برج اعمال کنم باید بهش پارتیکل سیستم بدم دیگه. خب قبل از اون من میتونم بیام اینجا از این حالت وارد ویت پینت بشم. میتونم تعیین کنم که توی همه قسمتاش نباشه، چون اگه من بیام اینجا و از قسمت پارتیکل و روی این به اضافه بزنم، روی کل نوایش حتی این پاییناش اینجاهاش اون گل و گیاهه روش تکثیر میشه. من فقط میخوام مثلا روی یه قسمتایی خاصش روی نواحی بیرونیش فقط این اتفاق بیفته و پس من میام مثلا اینجا رنگ‌آمیزی میکنم. میتونم این براشش رو یه خورده بزرگتر کنم، ببین کامل اینجاها باشه. این نواحی باشه مثلا تا اینجاها بیاد و اینجا هم تا این قسمت بیاد، اینجا هم پر باشه. به این حالت. خب بعدش میام و از اینجا روی پارتیکل هی رو من میزنم، ادوانسد یا همون قسمت پیشرفته، و میام پایین از قسمت رندر اینجا روی کالکشن میذارم. ببینید همون کالکشنی که ما اول تعیین کردیم اینجا فلاورز، همون رو من میزنم و الان اون گل و گیاها روش اعمال شده. میبینید الان روی همه قسمتاش هست حتی پایینش. خب ولی خب ما اون رنگ‌آمیزی رو انجام میدیم. پس ما میایم اینجا از قسمت ورتکس گروپ، خب دنسیتی، اینجا من همون گروپی که روش رنگ‌آمیزی رو انجام دادم روی این میذارم و الان فقط روی همون نواحی اعمال شده که ما براش تعیین کردیم. خب
من میرم اینجا از این قسمت نامبر تعدادشو مثلا میتونم بکنم 3000 تا که زیاد بشه، پرپشت‌تر بشه. و میام پایین اینجا من آبجکت روتیشن رو میتونم بزنم و میرم بالاتر تیک روتیشن رو میزنم. اینجا ما با یه روتیشن کار داریم با یه ولاسیتی. خب چرا؟ بذارید یه لحظه من اینو تعدادشو کم کنم چون الان دارم رکورد میکنم میخوره این کند میشه، رمو میگیره. شما میتونید تعدادش رو زیادتر کنید. حالا من با 1000 تا یا 2000 تا کار میکنم اینجا. ببین الان ما باید تنظیم کنیم، این تنظیم نیست. مثلا گله یهو میره داخلش و شکل درستی نداره. پس میاد اینجا از قسمت مثلا روتیشن، ببین اگه این روی نان باشه که این همش به سمت بالاه، یعنی کلا به سمت بالاه و اون جاهایی که مثلا اینور گله باید از این ور بزنه بیرون. خب این اوکی نیست برای اینجا که باید مثلا به صورت دستی باید تنظیم کنید، ولی خب همش به یک جهت میره، مثلا یا راست یا چپ کلا یا به سمت بالا. خب و اگر شما روی نورمالا قرار بدید، مثلا روی این نورمال یا این یکی، بر جهت نورمالی که اون آبجکتتون داره تعیین میشه. جهت نورمالش هر کدوم ور باشه از همون ور ریشه میزنه و ازش میزنه بیرون. این هم میتونید شما بذارید اگه جهت نورمالتون درسته، و یا اینکه من خودم روی ولاسیتی هیر گذاشتم که این تقریبا اوکی هست. فقط اینکه بازم باید یه سری تنظیمات رو از همینجا میتونم مثلا انجام بدم و از همین قسمت بالا هم ولاسیتی میتونم تنظیماتش رو انجام بدم که اگه جایش اشتباه اومده بیرون اوکی بشه. و همینطور محورهای X, Y و Z از اینجا هم شما میتونید تنظیم کنید که به چه شکل باشه. و اگه به اینا کی فریم هم بدید، خب مثلا به محور ZY و X کی فریم بدید و اینا رو حرکت بدید، میتونید بهش یه حالت وزش باد هم بهش داده باشید. خب میتونید پس با اینها کار کنید. خب اگه میخواید که این پوشش گیاهی بیشتر باشه، میتونید دوباره وارد ویت پینت بشید و اینجا بهش باز رنگ‌آمیزیش رو روش انجام بدید. خب الان من وارد دوربینم بشم که این اینجاست. میرم بالا و تنظیمات رندر اینو روی سایکل میذارم، جی پی یو میام و تیک موشن بلور هم میذارم برای رندر نهایی. از اینجا وارد رندر مود میشم. خب اینو باید نورپردازی ایناشو تنظیم کنیم دیگه. الان هیچی اینجا تنظیم نیستش. من برای نورپردازی محیط و خورشید که فکر میکنم ساعتهای ظهر باشه، میام از قسمت ورد اینجا روی کالر میزنم و اسکای تکسچر رو وارد میکنم. این نور خیلی طبیعی و درستی رو میده، فقط اینکه خب تنظیم نیست. من اول از همه این شدتش رو میارم پایینتر، این 600 باشه، این یکی هم 600 باشه و خورشید هم باید بالا باشه. بذارید من از اینجا ببینم الان خورشید کجاست. این سان سایزش رو باید زیاد کنم که ببینم الان این وره خورشید، اون وره. از سان اویلیشن و روتیشن شما میتونید این رو تنظیم کنید. این میاد بالا و این طرفتر یه خورده به این سمت. دوربین اون طرفه. خب این ور به این شکل. بذارید من یه نگاه کنم. خب تقریبا آره یه همچین چیزیه. بذارید من یه خورده برم جلوتر. آره اینجاهاش الان سایه داره. اینو میتونم از اینجا دینویز رو بزنم که این نویزی که توی همین رندر ویوپورت هست رو بگیره. خب اگه دقت کنید اینجا ما باید نورپردازی خب خیلی درستی رو انجام بدیم. تا اینجا خورشید هست. اینو من یه لحظه هایت کنم. اینجا ما خورشید داریم، اینجا سایه است. خب اینا دقیقاً باید همون اتفاق بیفته. تا اینجا خورشید هست یعنی نورش هست و بقیه‌اش تا اینجا سایه است. فقط کافی جهت خورشید رو شما درست تعیین کنید که این نورپردازی اوکی بشه. الان ما این آبجکت مدل سه‌بعدی برج رو داریم. خب اینو ما باید هایت کنیم دیگه، شادو کچر کنیم. خب ببین من همیشه تو ویدیوام گفتم که شما برای اینکه شادو کچر میخواید انجام بدین، میاد از قسمت ویزیبیلیتی، قسمت آبجکت اینجا ویزیبیلیتی و اینجا تیک شادو کچر رو میزنید. خب برای پارتیکل و جاهایی که ما کلا با پارتیکل سیستم کار داریم، اگه این کار انجام بدید ببینید کلش برای ما به سایه تبدیل میشه و اون گلوگی ها کلا اصلا انگار از بین میرن. پس ما اینجا این کار انجام نمیدیم. من اینو برمیگردم اینجا. ما با همون پارتیکل سیستم کار داریم. خب اینم روی آبجکت دیگه. آره میاد چیکار میکنید اینجا؟ ببین ما یه قسمت رندر داریم. خب یه ویو پورت. اینجا میتونید شما تیک شو ایمیتر رو
از قسمت رندر و ویوپورت جفتش رو اینجا بردارید. ببینید این کاری که انجام میدید اون آبجکتی که اینجا همون برج بود رو برای ما محو میکنه و فقط اون پارتیکل که گل و گیاه هست رو برای ما نگه میداره. خب الان فقط اینجا یه مشکلی هم وجود داره، اونم اینه که ببینید اگه زوم کنید ما اینجا هیچ سایه‌ای نداریم، یعنی باید توی این قسمت هم یه سایه‌ای وجود داشته باشه دیگه برای این گل و گیاها که من توی ویدیو بهتون نشون دادم، یه سایه‌ای هم باید وجود داشته باشه. خب بعد چیکار کنیم برای حل مشکل؟ چون اگه من بخوام بیام و دوباره اینجا شادو کچر رو بذارم دقیقاً همون اتفاق میفته. من باید بیام از همین مدل سه‌بعدی که زدم آزادیه، خب یه کپی بگیرم، شیفتی رو میزنم و همینجا کلیکش میکنم، میام اینجا. ببینید این دومین کپی ها که 2 تا 0 1 داده. اول میام اینجا و اینو پارتیکلش رو کلا برمیدارم، حذفش میکنم. این آبجکت دومی است که کپی گرفتم. میام اینجا به شادو کچر رو میدم. خب فقط این مشکلی که اینجا الان وجود داره اینه که میام پایین از این قسمت فیلم و تیک ترانسپرنت رو هم اینجا میذارم، ترانسپرنت گلاس رو هم میذارم و الان دقیقاً سایه روش اعمال شده. به همین راحتی ما میتونستیم این کار رو انجام بدیم. خب اینم از این. ببینم من چیزی رو جا نذاشتم که بهتون بگم. اینجا من همون 3000 تا بذارم، این خورده پرپشت‌تر بشه، هرچی خب تعدادش بالاتر باشه قشنگ‌تر هم هست. خب اما میریم برای رویشش دیگه. این که همین از اول که به این شکل نیستش. خب من از حالت رندر خارج بشم. برای اینکه ما این رویش رو انجام بدیم خیلی ساده و راحت، من شیفت ای رو میزنم، یه دونه پلن وارد میکنم. این توی کالکشن فالوورز که اینجوری شده اینو من میبرم روی این یکی کالکشن. خب برم وارد نمای تاپ بشم و اینو من باید به اندازه همین بزرگش کنم. خب به این شکل دقیقاً زیرش باید باشه. اینو من میارم پایین‌تر تا اینجا. خب یه لحظه من اینجا برم که مثلا از فریم 20 شروع بشه. آی رو میزنم، چرا روتیشن آی رو بزنم و لوکیشن مثلا تا 200. این باید ردش کنه بچه، میره بالا و دوباره آی و لوکیشن. به این شکل باید بیاد. حالا باید برای این پلن و این مدلمون تعیینش کنیم. من اول برای این گل و گیاه انجامش میدم. ببینید از قسمت فیزیک میاد اینجا داینامیک پینت روی میزنید، روی همین گزینه اولی باید باشه. اد رو میزنم و میام پایین اینجا سرفیس تایپ رو میذارم روی ویت و میام پایینتر آوتپوت. خب اینجا من اینو حتما دقت کنید، این اگه نزنید اون عملیات رو برام انجام نمیده. خب این به اضافه رو منفی میکنم، این حتما باید منفی بشه. بعدش من میام روی این و اینجا دوباره داینامیک پینت، این بار این رو روی براش میزنم. خب یعنی برای ما حکم همون رنگ‌آمیزی یا همون براش رو داره. اد براش رو من میزنم اینجا سورسش رو میذارم روی پروکسیمیتی، حتما روی این گزینه باشه. نیازی به دستکاری کردن این تنظیمات نیست، این حالت دیفالتش اوکی. میتونید با آزمون و خطا ببینید که چه تأثیری میذاره روی همون رویش و فیزیکی که قراره روش اعمال کنیم. خب اینو شما میتونید بررسی کنید. خب الان من بذارید ببینم. ببینید این داینامیک پینت رو اینو میبرید بالا، این باید حتما بالا باشه و پارتیکل سیستم حتما باید پایینش باشه وگرنه جواب نمیده. خب یه کار که دیگه که میمونه اینه که از قسمت پارتیکل میاید و اینجا ورتکس گروپ، این که هیچی، لنت اینجا روی همون دی پی ویتی که اون به اضافه منفی بود روی اون قرارش میدید. ببینید اینو روش میزنید، الان این میره بالا و با بالا رفتنش رویش انجام میشه. خب بذار من اینو یه بار بیارم عقب‌تر شما ببینید و پلی رو که بزنم. خب یه خورده سیستم درگیره چون رم رو زیاد گرفته، هم دارم رکورد میکنم اینا. این میاد بالا، یه خورده زوم کنم و با بالا رفتنش رویش انجام میشه. به همین زیبایی و سادگی شما میتونید این کار رو انجام بدید. خب الان من وارد رندر بشم. ببینید الان این پلنه اینجا هست که تکلیف چیه؟ این پلنه برای اینکه حذف که نباید بشه، چون حذف بشه که دیگه اون تاثیر رو نمیذاره، باید هایدش کنیم. خب چه جوری؟ ببین اگه من بیام شادو کچر رو بزنم یه حالت سایه برای ما ایجاد میکنه. خب این اشتباهه، شادو کچر رو نباید بزنید. میاد پایین اینجا از قسمت ری ویزیبیلیتی. خب شما هر آبجکتی که میخواید توی صحنه‌تون کلا پنهانش کنید، خب میاد اینجا از همه این تیک‌ها رو برمی‌دارید. خیلی راحت تمام تیک‌ها رو برمی‌دارید که از هم دید دوربین مخفی باشه، هم
اون قسمت کالر مالر رو نمیدونم چیزاشو، همین که سایه نداشته باشه کلا همین تیکا رو برمی‌داره، این دیگه کلا برای ما محوه، ولی خب تاثیرش رو همچنان میذاره برای ما. خب یه میمونه تنظیمات رندر. خب تو یادم رفته شما باید یه کش هم از این بگیرید، چون شما هر دفعه که عقب جلو میکنید این ممکنه که ببینید یه سری نقصی ها توش به وجود بیاد. شما یه بار کش میگیرید که دیگه خیالتون راحت باشه. برای کش گرفتن هم من روی همین آزادی اصلی میزنم که روش گل و گیاه تکثیر شده، پارتیکل داره. و از کدوم قسمت بود من فراموش نکرده باشم، ببینید از همون قسمت فیزیک که بهش خواستم اون پلنر رو اعمال کنیم برای رویشش، میاد فیزیک قسمت کش و اینجا بیک. خب من برم روی فریم اول، روی بیک میذارید و صبر میکنید که پر بشه. این رو حتما باید انجام بدید، چون اگه انجام بدید موقع رندر گرفتن تا یه جای اون سطح میاد بالا، یه ذره گل و گیاه میاد بالا و دیگه اصلا دیگه تکون نمیخوره، گل و گیاهه اون رویش انجام نمیشه. پس حتما کش رو شما میگیرید. خب کش رو کامل گرفته و همونطور که میبینید توی نوار تایملاین اینجا یه خط صورتی رنگ داره. خب ببین خیلی راحت برام کش رو گرفته و به همین سادگی هر چقدر عقب جلو کنید دیگه اون خطاها رخ نمیده. خب اما میرسیم برای تنظیمات رندر. خب من میرم وارد بخش رندر میشم. ببینید من گذاشتم روی سایکل جی پی یو یا همون کارت گرافیک. ببینید اینجا تنظیمات، اگه از کارت گرافیک های RTX استفاده میکنید این حتما روی اپتیکس باشه و این مشخصات کارت گرافیک منه که من هم تیک اینو زدم و هم سی پی یو زدم. و این که میاد شما اینجا تنظیمات رندر، این که ویو پورت برای همین چیزی که ما داریم میبینید. رندر، ببین رندر رو من ویدیو که گرفتم فکر میکنم گذاشتم روی 64 یا 128، فکر کنم یه سری 64 گذاشتم یه سری هم 128 گذاشتم، ولی خب تایم رندر بیشتری رو میگیره. این رو هم میذارم روی اپتیکس و تیک دینویز هم حتما فعال باشه. لایت پس من اینو قبلا توضیح دادم توی یه ویدیوی دیگه که این تعدادش هرچی بیشتر باشه، مثلا اگه من روی 8 بذارم و 8 بذارم خب اون نویزی که توی صحنه هست کمتر میشه. خب ولی خب تایم رندر بیشتری رو هم میگیره. چیز زیاد پیچیده‌ای نداره، فقط این که چون انیمیشن هم داریم اینجا حتما تیک موشن بلو رو هم بزنید، نمای خیلی زیباتری میده. و تیک اینا رو هم که زدیم، آره تا اینجای کار اوکیه. اگه دیدید نویز توی صحنه دارید میتونید شما مکس سامپل رو از اینجا بیشتر کنید، 128 یا 256 به بالاتر میتونید این کار رو انجام بدید. من میام یه دونه رندر میگیرم، یه رندر ایمیج اینجا میگیرم و صبر میکنم که رندر تموم بشه. خب این رندری هستش که من یه فریم گرفتم و این رو به صورت ترانسپرنت برای ما گرفته که شما میتونید این رو بعد از اینکه کلا خروجی گرفتید به صورت PNG سکونس میبرید توی افتر افکت و کامپوزیت رو اونجا انجام میدید که روش اعمال بشه. اگرم میخواید که ویدیو یا همون فوتیج فیلمتون توی صحنه موقع رندر گرفتن باشه، من توی کانالم گذاشتم قبلا که شما باید بیاید قسمت کامپوزیت اینجا یوز نوت رو بزنید، میاد اینجا. ببینید با اینجا ما کار داریم. خب ترجیحاً همین ترانسپرنت خب خیلی بهتره، اما برای این که شما بیاید و فیلمتون هم داخل همین باشه از اینجا ما باید یه سری نود وارد کنیم. من شیفت رو میزنم و مووی کلیپ میام و روی اوپن میزنم و فیلم رو وارد میکنم. ببینید من فیلم رو وارد کردم و اینجا برای من میاره، همون فوتیج اصلیه رو وارد کردم. از اینم من یه دونه دوپلیکیت میگیرم میذارمش این پایین و شیفت A ترانسفورم و اینجا دوباره ویدیو رو وارد میکنم و دوباره شیفت A اسکیل. خب اینو من میذارم روی رندر سایز، این نودا رو به هم دیگه وصل میکنم، این بیاد این بالا که شما ببینید. و الان آلفا اوور از روی همین شیفتی و یه کپی دیگه ازش میگیرم و این رو به این نود، ایمیج رو به این ایمیج و این قسمت به این و این یکی هم به این و در نهایت به کامپوزیت وصلش میکنم. خب برای اینکه ما یه پریویو هم داشته باشیم که ببینیم این نود رو اشتباه وصل نکرده باشیم، من شیفت رو میزنم و ویور سرچش میکنم میارمش اینجا و این یکی رو هم به این قسمت من متصل میکنم و همونطور که میبینید مدل سه بعدیمون با پشتش فیلمش
برای ما رندر شده و شما میتونید اینجوری هم رندر بگیرید. شما میتونید توی همین بلندر بخش کامپوزیت مثل افتر افکت و پریمیر خب روی بخش نور و رنگش هم کار کنید و ادیت بذارید. مثلا من اینجا شیفت ای رو میزنم، ببینید ما با اینجا با یه دونه فیلتر کار داریم. میتونید مثلا بخش دینویز هم نویزش رو هم بگیرید تا یه حدودایی و کالر بخش نور و رنگش. خب از اینجا هم شما میتونید ادیتش رو انجام بدید و این نوت هم باید بین ایمیج و کامپوزیت قرار بگیره. خب امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما برام لایک و کامنت بذارید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر هم کانال رو دنبال کنید. مرسی.